سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که یه دوربین هیجان انگیز از فوجی فیلم رو با هم بررسی بکنیم، X-T4. تا حالا شده به این فکر بکنید که چقدر هیجان انگیز میتونه باشه وقتی دنیای مدرن با یه دنیای نوستالژی با هم ترکیب میشن؟ دقیقاً میشه همین دوربین با یه بدنه خیلی جذاب، قشنگ آدمو یاد این دوربینای روسی میندازه. و خب تکنولوژی فوق العاده ای که توی اون استفاده شده که در ادامه قراره بیشتر به اون بپردازم. میتونید توی آذر ماه سال 1400 این دوربین رو با قیمت 56 میلیون تومان بخرید. فقط نکته‌ای که وجود داره اینه که خب من یه بازه 2-3 هفته‌ای دوربین در اختیارم بود. اگر لازم هستش که بررسی خیلی دقیق رو داشته باشیم، نیازه که مدت 1 سال یا حتی بیشتر با دوربین کار بکنید که کامل بتونید اون رو بررسی بکنید و با چم و خمش آشنا بشید. از طراحی اون شروع میکنم و همون جنس بدنی که بهش اشاره کردم خیلی حس خوبی رو منتقل میکنه و به نظر من این حس توی عکاسی قشنگ تاثیر میذاره. وزنش 607 گرمه، خیلی سنگین نیستش، ولی خب این گریپی که سمت راست قرار داده شده خیلی عمیق نیستش در مقایسه با بقیه دوربین ها حداقل، ولی خب از اون ور ماجرا خیلی طراحی نازکی داره و میتونید به راحتی اون رو با خودتون جابجا بکنید و خیلی راحت توی انواع اقسام کیف، حتی کیفای کوچیک جا میشه و میتونه یه مزیت حساب بشه. بدنه اون از جنس منیزیومه و میتونم خیالتون راحت بکنم که توی شرایط مختلف آب و هوایی بدون اینکه نگرانی داشته باشید میتونید به راحتی باهاش عکاسی بکنید. یکی از مهمترین تغییراتی که نسبت به نسل قبلی یعنی X-T3 داشته اینه که صفحه نمایش اون دیگه فقط حالت تیلتو نداره، فولی آرتیکولیتده و میتونید توی تمام زوایا اون رو بچرخونید. حتی وقتی که از خودتون دارید فیلم میگیرید به راحتی این اتفاق میتونه با فوجی X-T4 بیفته. میرسم به دایل هایی که فوجی بالای دوربین در نظر گرفته. سمت چپ یه دایل داریم برای تغییر دادن عدد ایزو که خب یه قفل هم براش وجود داره که میتونید اون رو قفل بکنید که یهویی خودش تغییر نکنه. میتونید روی حالت اتو قرار بدید و میتونید روی حالت کنترل قرار بدید که حالا در ادامه بهش میپردازم. حالت اتو که خب مشخصه چیه، حالت کنترل هم این اجازه رو بهتون میده که بتونید با چرخنده های جلو و عقبی عدد ایزو رو تغییر بدید. سمت راست ویزور یا ویو فایندر یه دایل دیگه وجود داره که میتونید شاتر اسپید رو با اون تغییر بدید. اونم دقیقاً یه حالت اتو. تی یا همون امکان تغییر دادن شاتر اسپید به وسیله این چرخنده های عقب و جلو و بی مخفف بالب وجود داره که روی هر کدوم از اون حالت ها میتونید بذارید و عکاسی رو پیش ببرید. سمت راست اون چرخنده یه دایل دیگه وجود داره که همون اکسپوژر کامپنسیشن یا جبران میزان نوردهیه که برای اینکه بتونه روی عکس یا ویدیوتون تاثیر بذاره حتما لازمه که یکی از 3 پارامتر ایزو، شاتر اسپید یا عدد دیافراگم روی حالت اتو باشه که بتونه اون تغییر لازم رو توی اون صحنه‌تون ایجاد بکنه. یه نکته جالبی که وجود داره اینه که مود سلکتور زیر دایل شاتر اسپید قرار گرفته که به راحتی میتونید بین حالت مووی و استیل یا همون ویدیوگرافی و فوتوگرافی یا عکاسی تغییر حالت بدید و خیلی کار کردن باهاش راحت میکنه. یه سری دکمه هم که خب پشت بدنه در نظر گرفته شده. به نظر من یه مقدار سایزش ریزه، برای دستای بزرگ من شاید اینجوریه، ولی خب یه نکته مثبتی که در موردش وجود داره جویستیک اونه که به نظر من خیلی عالیه. خیلی کار کردن با دوربین رو راحت میکنه، مخصوصا موقع پلی بک کردن عکس ها میتونید به سرعت بین عکس ها بچرخید و در لحظه با یه بار فشار دادن جویستیک چک بکنید که آیا اون عکس فوکوس هست یا نه، که بین تمام پلتفرم‌هایی که من باهاش کار کردم، سونی، پاناسونیک و کنون، حتی نیکون، به نظرم یکی از سریع‌ترین اوناست. و همچنین باید به این موضوع اشاره بکنم که دکمه هایی که پشت دوربین قرار گرفتن کاستمایزبلن و شما میتونید به راحتی اون کاربری ویژه‌ای که مد نظرتون هست رو نسبت به هر کدوم از اون دکمه ها تغییر بدید. باید به این موضوع اشاره بکنم که میتونید عدد F یا اپرچر رو به وسیله این دایل اولی که روی لنزی که در اختیار منه تغییر بدید. همچنین میتونید با تغییر دادن سویچی که روی لنز وجود داره روی حالت اتو همین کار رو دقیقاً با همون دایل های عقب و جلو انجام بدید که خیلی خوبه دیگه. فوجی دستتون رو باز گذاشته، همونطوری که راحت هست
میتونستید با دوربین کار بکنید. جلوی دوربین هم یه دونه سلکتور برای حالت فوکوس قرار گرفته که بین منوال، کانتینیوس و سینگل میتونید تغییر حالت بدید که من خیلی جاشو نپسندیدم، ولی خب اگر بهش عادت بکنید میتونید به راحتی اون رو تغییر بدید. میرسم به اسلات مموری که فوجی برای این دوربین در نظر گرفته. 2 تا اسلات UHS 2 که میتونید مموری های با سرعت خیلی بالا رو توی دوربین لود بکنید. خیلی خوبه. حتی آفلود کردن دیتا از روی مموری هم خیلی سرعت بالایی داره. فقط تنها موردش اینه که مموری های UHS 2 یه مقدار قیمت بالایی دارن. نکته جالبی که در مورد این 2 تا مموری SD وجود داره اینه که میتونید اونها رو هات سواب بکنید، یعنی موقع رکورد اگر دیدید که یه مموری داره تموم میشه سریع اون رو تغییر بدید. البته باید به این موضوع هم اشاره بکنم که تصویربرداری با این دوربین محدود به 30 دقیقه است. بنابراین این هات سواب وقتی معنی پیدا میکنه که شما از یه مموری با ظرفیت پایین استفاده بکنید. وقتی که یه مموری با ظرفیت بالا دارید اصلا نیاز نیست که این اتفاق بیفته. ولی خب اتفاق دوم ویژه‌ای که در مورد این 2 تا اسلات میفته اینه که اونا میتونن به صورت بکاپ رکورد هم عمل بکنن. بنابراین خیالتون راحته که اون ویدیو یا عکسی که دارید میگیرید به صورت همزمان روی 2 تا مموری ذخیره میشه. میرسم به پورتایی که فوجی برای این دوربین در نظر گرفته. اتفاق منفی که راجبش افتاده اینه که خب جک هدفون از توی اون حذف شده. درسته که فوجی دانگل توی جعبه این در واقع دوربین قرار داره که بتونید به راحتی هدفون رو از طریق پورت USB تایپ C که اینجا وجود داره به دوربین متصل بکنید، ولی به نظر من حرفه‌ای ترین روش برای مانیتور کردن صدا نیست، چون شاید شما همزمان نیاز داشته باشید که دوربین رو هم شارژ بکنید از طریق همین پورت دیگه‌ای که وجود داره یه دونه میکرو HDMI که باز هم من ترجیح میدادم که یه پورت فول سایز HDMI داشته باشیم که خب متاسفانه اتفاق نیفتاده، ولی همچنان میتونید از طریق همون پورت نمایشگر این دوربین رو به یه مانیتور اکسترنال متصل بکنید و توی تصویر بزرگتر ببینید که چه اتفاقی در حال افتادنه. پورتای دیگه‌ای که تو فوجی فیلم X-T4 وجود داره یه دونه جک میکروفونی که به راحتی میتونید میکروفون اکسترنال رو بهش متصل بکنید و پورت ریموت که میتونید یه سری فرامین رو به صورت ریموت به دوربین انتقال بدید. در مورد عملکرد این دوربین باید بهتون بگم که درسته دوربین APS-C یعنی سنسورش از سنسور فول فریم کوچیک‌تره، ولی واقعا من تحت تاثیر قرار داد. خیلی عملکرد خوبی داشت و امکانات زیادی که توی این دوربین وجود داره که حالا در ادامه بهش میپردازم. پیکچر کوالیتی خیلی خوبی داره. از ایزو پرفورمنس شروع میکنم که خب به نظر من تا 6400 کاملا کلینه، یعنی نویز خاصی توی تصویر یا ویدیو وجود نداره، ولی خب یه مقدار که میرید بالاتر 12800 کم کم نویزا دیگه میان بیرون، ولی باز هم تصویر یا عکستون قابل استفاده است و یه نقطه مثبت تلقی میشه از نظر من. به نظر من تصاویری که با این دوربین رکورد میشه بسیار داینامیک رنج بالایی دارن و اون کالر ساینس یا اون رنگ هایی که میتونید از این دوربین بگیرید خیلی دقیقه، واقعا عالی، اصلا شیفت نمیشن سمت هیچ رنگی و اگر درست وایت بالانس بکنید میتونید خیلی تصاویر خوبی رو باش رکورد بکنید یا حتی عکاسی بکنید. یه نکته جالبی که در مورد دوربین های فوجی وجود داره قابلیت استفاده از حالت فیلم سیمولیشنه که میاد یه لایه روی عکس ها یا ویدیوتون اعمال میکنه، رنگ هایی رو روش اعمال میکنه که برگرفته از همون اصالت فیلم های فوجیه. خیلی رنگ های خاص و جذابی میگیره ویدیوهاتون و JPEG هایی که از این دوربین در میاد بیرون قشنگ آماده استفاده است و خب توی این دنیایی که سرعت خیلی مسئله مهمیه شاید برای بعضیا این نکته جذاب باشه. میرسم به سیستم اتوفوکوسی که توی دوربین X-T4 وجود داره. عملکردش خوبه، به صورت هیبریدی عمل میکنه، هم از کنتراست دیتکشن استفاده میکنه هم از فیز دیتکشن. 425 نقطه فوکوس داره، حالتهای مختلفی داره که بهتون اجازه میده که توی موقعیت‌های مختلف از اون استفاده بکنید و بهترین نتیجه ممکن رو داشته باشید. IAF داره، روی سوژه نسبتاً قفل میکنه. توی تستی که من داشتم وقتی که سوژه داشت به سمت دوربین حرکت میکرد، از اون تعداد شاتی که زده بودم تقریبا 2 تا شات رو میس کرد یا از دست داد که خب به نظر من نسبتاً قابل قبوله توی این بازه قیمتی. خب بالاخره سیستم اتوفوکوسش نسبت به نسل قبلی پیشرفت کرده. قشنگ وقتی سوژه یهویی میاد توی کادر میتونه به سرعت اون رو تشخیص بده یا حتی توی در واقع حالتهای بکلیت سیچویشن وقتی که نور از پشت داره به سوژه میتابم به راحتی میتونه اتوفوکوس رو انجام بده و فکر نمی‌کنم مشکل خاصی رو با این سیستم اتوفوکوس چه توی عکاسی چه توی ویدیو داشته باشید، ولی خب میتونم بهتون بگم که توی عکاسی اعتماد به نفس بالاتری رو خواهید داشت. میرسم به سیستم لرزشگیر X-T4 یا
استابلایزری که فوجی برای اون در نظر گرفته اومده از IBIS یا لرزشگیر سنسور توی این دوربین استفاده کرده که نسبت به نسل قبلی که اونو نداشت خب یه پیشرفت بزرگ محسوب میشه. من تستش کردم، خب واقعا عملکرد خوبی رو داشت، در حد GH5 نه که خب به نظر من یکی از بهترین سیستم های لرزشگیر بین دوربین های میرورلس رو داره، ولی خب همچنان عملکردش خوب بود و میتونم بهتون بگم که توی عکاسی خیلی بهتون کمک میکنه، ولی توی ویدیو باید با دقت ازش استفاده بکنید، ولی خب میتونید در واقع تصاویر خیلی نرم و روانی رو باهاش ثبت بکنید. نکته‌ای که در موردش وجود داره اینه که IBIS یا همون استابلایزر سنسور این اجازه رو بهتون میده که از لنز هایی که OIS یا لرزشگیر اپتیکال ندارن به راحتی روی بدنتون استفاده بکنید که خب این خیلی موضوع مهمی چه توی تصویربرداری و چه توی عکاسی. درباره منوهای این دوربین هم باید بهتون بگم که خب کویک منیو به صورت سریع در دسترس، میتونید اون ستینگ ابتدایی رو اونجا تغییر بدید و با همین دکمه منیویی که این پایین وجود داره میتونید خیلی عمیق‌تر این کار رو انجام بدید و انصافاً خیلی امکانات زیادی رو در اختیارتون قرار میده که بتونید دقیقاً همون ستینگی که مد نظرتون هست رو اعمال بکنید. از روشن کردن تلی لامپ عقب و جلو موقع رکورد ویدیو که توی دوربین‌های گرونتر این امکان وجود داره بگیرید تا تغییر دادن ستینگ‌های مختلف برای میکروفون یا حتی فرمت‌های مختلفی که برای تصویربرداری توی اون وجود داره. یه موضوع خیلی جذابی که راجع به این دوربین وجود داره صدای شاتر اونه. انقدر که صدای شاتر خوبی داره، خیلی آرومه و در عین حال خیلی حرفه‌ای به نظر میرسه و به نظر من خیلی نکته مهمی حداقل برای من می‌خواستم این موضوع رو حتما باهاتون به اشتراک بذارم. خب یه صفحه نمایش 3 اینچی داریم که 1,620,000 نقطه داره، بسیار شارپه. توی مانیتورهای خارجی هم میتونید به راحتی باش کار بکنید و خب ویو فایندرمون که 3,690,000 نقطه داره، اونم خیلی راحت کمک میکنه که بتونید کادربندیتون رو انجام بدید. نکته عجیبی که راجع به این صفحه نمایش وجود داره اینه که اون دیسپلی یه مقدار سمت چپ قرار گرفته. من به شخص نمیدونم چرا، ولی خب موضوعیه که اون هم یه مقدار نظر من رو به خودش جلب کرد. تصویربرداری با این دوربین هم خیلی هیجان انگیزه. میتونید با رزولوشن 4K DCI و سرعت 60 فریم بر ثانیه با عمق رنگی 10 بیت 420 به صورت اینترنال و 10 بیت 422 به صورت اکسترنال رکورد بکنید که به نظر من خیلی عالیه و این اجازه رو بهتون میده که توی پست یا ادیت بتونید اون تصویرتون رو خیلی راحت رنگ‌هاش رو تغییر بدید. همچنین امکان وجود داره که به صورت افلاگ باش تصویربرداری بکنید، لاگ مخصوص به دوربین‌های فوجی فیلم که میاد یه داینامیک رنج گسترده‌تری رو بهتون میده که توی اصلاح رنگ و تصحیح رنگ دستتون دوباره خیلی بازه برای ادیت کردن اون ویدیو. یه نکته جالبی که در مورد XT4 وجود داره اینه که میتونید با سرعت 240 فریم بر ثانیه باش اسلو موشن رکورد بکنید که خب خیلی جالبه. همین قابلیت توی دوربین پاناسونیک GH5S وجود داره که خب یه سنسور ماکرو فور سرت داره، یا حتی یه دوربین خیلی گرونتر A7S III از سونی همین قابلیت رو داره، ولی خب اینی که یه دوربین APS-C با این بازه قیمتی این امکان رو به شما میده خیلی هیجان انگیزه. فقط این نکته رو نباید فراموش بکنید، موقعی که میخواید اسلو موشن باش رکورد بکنید یا با رزولوشن 4K و سرعت 60 فریم بر ثانیه یک کراپ 1.18% اتفاق میفته که خب باید این رو توی ذهنتون داشته باشید. نکته مثبتی که در موردش وجود داره اینه که این عدد کراپ گوشه بالای تصویر وجود داره و این اجازه رو بهتون میده که بتونید اون رو مدیریت بکنید. خب در مورد لنزی هم که حالا برای من ارسال شده که بتونم این دوربین رو ریویو بکنم، یه لنز 1855 با عدد f2.8.4 که خب میتونید عکسای نسبتا شارپی رو باش بندازید. ایکس ماونتی که برای این دوربین وجود داره و میتونید لنزهای متنوعی که برای دوربین‌های APS-C فوجی وجود داره انتخاب بکنید. خیلی لنزهای جمع و جوری هم داره که اونام خیلی جالبه، هیجان انگیزه باهاشون عکاسی کردن. اگه دوست داشتید میتونید اونها رو انتخاب بکنید، ولی خب پیشنهاد من رفتن سمت لنزهای پرایم که خیلی کیفیت تصویر بالایی رو میتونن منتقل بکنن. یه نکته جالب و خیلی مهم در مورد این دوربین اینه که اومده فوجی از باتری‌های جدید MPW235 توی اون استفاده کرده که نسبت به نسل قبلی خیلی بهبود عملکرد بالایی رو داشته. عکاسی و تصویربرداری یه مقدار متفاوته، نمیشه یه حکم کلی صادر کرد که آره مثلا یه روز باهاتون همراهی میکنه و اینا، ولی میتونم بهتون بگم که یه سشن عکاسی یا تصویربرداری رو میتونید با اعتماد به نفس بالا و بدون این نگرانی که ای وای الان باتریم زود تموم میشه کامل سپری بکنید. خب این اتفاق خیلی مثبتیه که راجع به
فوجی فیلم X-T4 افتاده. شارژ کردن این باتری هم از طریق همون پورت USB Type-C که بهش اشاره کردم اتفاق میفته که با سرعت 10 وات میتونید اون رو شارژ بکنید که اونم بد نیست، سرعت نسبتا بالایی رو در اختیارتون قرار میده. خب باید بهتون بگم که به نظر من فوجی فیلم X-T4 یه پکیج کامله که امکانات خیلی خوبی رو در اختیارتون قرار میده. IBIS رو دست کم نگیرید یا همون فیلم سیمولیشن رو که احتمال میدم نظرتون رو در مورد عکسای JPEG تغییر بده که توی ویدیو هم میتونه این ماجرا وجود داشته باشه. خیلی حس دوربین فول فریم رو میده و از نظر امکاناتی که داره به نظر من قشنگ تنه به تنه دوربینای فول فریم میزنه. حتما توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد این دوربین چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.